درود به همه، خوش اومدیم به 16مین درس آموزش و مقایسه پریمیر و فاینال کات. درس این جلسه مربوط میشه به نظم و دسته‌بندی که از اصول اولیه تدوینه. به طور کلی بعد از مشکلات نرم افزاری بزرگترین معضل همین بی‌نظم بودنه. بهتره از همین الان به منظم بودن عادت کنید تا هم خودتون به دردسر نیفتین، هم سیستم یه نفس راحتی بکشه. بریم ببینیم چجوری میتونیم با استفاده از ایونت و فولدرها یه دسته‌بندی منظم داشته باشیم. با من همراه باشید. زمانی که برای اولین بار لایبراری میسازین، زیر مجموعه اون یه اسمارت کالکشن و یه ایونت به صورت دیفالت ساخته میشن که تمام مدیاها داخل ایونت قرار میگیرن و اسمارت کالکشن به صورت اتومات تمام اونها رو برای شما دسته‌بندی میکنه. به طور مثال ما اینجا چند کلیپ صوتی، تصویری و استیل ایمیج داریم. حالا اگه روی بخش آل ویدیو کلیک کنید میبینید فقط تصاویر ما رو نشون میده. همچنین در بخش آدیو آنلی فقط صدا رو نشون میده و بخش های دیگه مثل پروژه که پروژه ها رو دسته‌بندی کرده. تو درس های آینده اسمارت کالکشن رو دقیق تر بهتون توضیح میدیم. بریم ببینیم چجوری میتونیم یه ایونت جدید بسازیم. میتونید با رفتن به منوی فایل نیو و کلیک کردن روی ایونت یا با استفاده از شورتکات آپشن ان یه ایونت جدید بسازید. این قسمت میتونید براش اسم انتخاب کنید، مثلا نیچر. اگه همزمان با لایبراری که الان دارید داخلش کار میکنید یه لایبراری دیگه هم باز باشه، اینجا میتونید انتخاب کنید ایونتتون داخل کدوم یکی ایجاد بشه. با فعال کردن این گزینه میتونید همزمان داخل ایونت یه پروژکت جدید بسازید. برای اینکه بتونید به اطلاعات اون دسترسی داشته باشین و تنظیمات اون رو مجددا انجام بدین، روی این گزینه کلیک کنید و بعد تنظیمات دلخواه خودتون رو با توجه به درس‌های قبلی که آموزش داده بودیم و لینکش رو در دیسکریپشن این ویدیو هم قرار میدیم انجام بدید و بعد روی اوکی کلیک کنید. می‌بینید که داخل ایونت نیچر به صورت اتوماتیک برای شما یه پروژه هم ساخته. حالا میتونید به راحتی ویدیوهاتون رو از داخل یه ایونت به ایونت دیگه انتقال بدین. میتونید اونها رو با نگه داشتن کامند سلکت کنید و بعد با درگ کردن روی ایونت نیچر رها میکنید. میبینید که تمام ویدیو به راحتی به این ایونت انتقال پیدا میکنه. یکی از راههای دسته‌بندی کلیپ ها داخل ایونت استفاده از کیورد هاست. میتونید روی ایونتتون راست کلیک کنید و نیو کیورد کالکشن رو بزنید. مثلا یه اسم براش انتخاب کنید به اسم ویدیو. همچنین میتونید برای دسته‌بندی بهتر کیوردهای بیشتری بسازید، مثلا آدیو. با توجه به پروژه‌ای که کار میکنید میتونید تعداد زیادی کیورد کالکشن بسازید و تصاویر خودتون رو داخل اون دسته‌بندی کنید. با درگ کردن میتونید به راحتی اونها رو انتقال بدین. زمانی که روی کیورد کالکشن کلیک کنید میبینید تصویری که درگ کردین داخل اون هست. و اگه خواستین به تمام کلیپ هاتون دسترسی پیدا کنید میتونید روی ایونتتون کلیک کنید و همچنین برای دسترسی پیدا کردن به تمام کلیپ های داخل ایونت ها میتونید روی لایبراری کلیک کنید تا به تمام اونها دسترسی داشته باشید. روش دیگه برای دسته‌بندی کلیپ ها ایجاد فولدره. منتها تفاوتش با کیورد کالکشن اینه که نمیتونید داخل اون مستقیم مدیا ایمپورت کنید. به ترتیب اگه بخوایم بگیم کیورد کالکشن ها زیر مجموعه فولدر و فولدر زیر مجموعه ایونت قرار میگیره. مثلا اینجا میزنیم روز اول. حالا میتونیم کیورد ویدیو و آدیو رو داخل اون درگ کنیم. خب این میشه فولدر روز اول ما. میتونیم دوباره یه فولدر دیگه بسازیم به اسم دی صرف 2. دوباره داخل این فولدر همون دسته‌بندی ها رو داشته باشیم. اینم برای زمانیه که فیلمبرداری در چند روز مختلف انجام بشه و با توجه به تصاویری که در اون روزها به دست شما میرسه فولدر بندی میکنید و با استفاده از کیوردها ویدیو و آدیو کلیپ ها رو دسته‌بندی میکنید. همونجور که میتونستیم یک کلیپی رو با درگ کردن از یه ایونت به ایونت دیگه انتقال بدیم، میتونیم خود ایونت ها رو با همدیگه ادغام یا مرج کنیم. کافیه که روی ایونت مورد نظر کلیک کنید و با درگ کردن اون رو روی ایونت بعدی رها کنید. میبینید که تمام فولدرها و دسته‌بندی که داخل اون ایونت انجام داده بودیم به راحتی با این ایونت ادغام شده. از این روش میتونید برای انتقال مدیاها از یه پروژه به پروژه دیگه هم استفاده کنید. بریم سراغ پریمیر. در مقایسه با فاینال کات داخل پریمیر لایبراری میشه همون پروژه های شما، ایونت، فولدر و کیورد کالکشن میشه بین که کار هر سه تا اینها رو انجام میده و پروژکت میشه سکانس. بریم ببینیم چجوری میتونیم یه بین ایجاد کنیم. روش‌های مختلفی برای ساختن بین وجود داره. میتونید با کلیک کردن رو آیکون نیو بین این کار انجام بدین یا با رفتن به منوی فایل نیو و بین رو انتخاب کنید.
روش بعدی انتخاب کردن چند کلیپ و راست کلیک کردن روی اونها و ساختن یه بین با توجه به کلیپ های سلکت شده است. برای روش بعدی با زدن شورتکات تیلدا پنجره پروژکت رو فول اسکرین کنید. حالا با راست کلیک کردن تو محیط خالی میتونید یه نیو بین ایجاد کنید و از همه روش ها راحت ترین و سریع ترینش استفاده از شورتکات کامند بی هست. میتونید یه اسم براش انتخاب کنید، مثلا دی1. حالا برای اینکه بتونید یه بین دیگه داخل این بین ایجاد کنید، اونو سلکت کنید و بعد دوباره کامند بی رو بزنید. این دفعه میزنیم ویدیو، یه بین دیگه ایجاد میکنیم به اسم آدیو. میبینید آیکون بین ها به شکل همون فولدر داخل هارد هست که مشابه همون هم دسته‌بندی میشه. به راحتی میتونید کلیپ هاتون رو سلکت کنید و برای دسته‌بندی داخل بین مورد نظر قرار بدین. همچنین میتونید برای سکانس های خودتون هم یه بین جدید بسازین. کافیه این بین رو ببندید تا دی سلکت بشه و بعد دوباره شورتکات کامند بی رو بزنید و یه بین به اسم سکونس بسازین. حالا سکانس رو سلکت کنید و داخل بین درگ کنید. مشابه فاینال کات که پروژکت ایجاد کردیم، اینجا میتونیم سکونس بسازیم. برای این کار میتونید رو محیط خالی راست کلیک کنید و از بخش نیو آیتم سکونس رو انتخاب کنید، یا با رفتن به منوی فایل نیو و سکونس رو بزنید و یا از بخش نیو آیتم روی سکونس کلیک کنید و راحت ترین و سریع ترین راه مشابه ساختن بین استفاده از شورتکات کامند ان هست. یه اسم برای سکانس انتخاب میکنیم. روش ساختن سکانس رو تو درس‌های قبل توضیح داده بودیم که لینکش رو در دیسکریپشن قرار میدیم. خب اوکی بزنید. و اما مشابه فاینال کات برای مرج کردن دو تا بین با هم دیگه کافیه یکی از اونها رو درگ کنید و روی اون یکی رها کنید. میبینید که برخلاف فاینال کات بین سکانس زیر مجموعه روز اول قرار میگیره و سکانس ها از اون خارج نمیشن. با استفاده از این روش ها به راحتی میتونید مدیاهای خودتون رو داخل نرم افزار مشابه هارد دسته‌بندی کنید. امیدوارم که آموزش های ما باعث شناخت بیشتر و تسلط شما به نرم افزار بشه. برای حمایت ما این ویدیو رو به اشتراک بذارید، لایک و سابسکرایب فراموش نشه و برای اطلاع از ویدیو جدید زنگوله رو بزنید.